بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از مسائل هایی که در منی احکام و منی توضیح مسائل برش مسئله و مجتهدین زور داده و مثلا تاکید کرده او است وسواس، که در مسائل احکام نباید انسان وسواس باشه و ما قبلا هم یک اشاره دادم اونایی که در وسواس گرفتار هستند او زیاد خرج منن در وضو بیگر یا در دستشویی بیگر یا در غسلخانه بیگر، اونها در نظر امام صادق علیه السلام لیس عاقلا، عاقل نیستند و بیوقوف هستند. مثلا یک مثال میزنم که اگر یک استاد بگه که در امتحان اینی سوال است جوابش در منی نیم صفحه شما لیکای کردنی هستین، خب استودنت باید 4 صفحه لیکای کنه. استاد میگه بایی ما تو گفتم نیم صفحه لیکای کو دیگه، تو 4 صفحه چرا لیکای کردی؟ بالکل اینه میترسته. وقتی که سیره ائمه معصومین ما توغمنی، وقتی که سیرت خود رسول خدا رو توغمنی کم بسیار کم او اونا وضو مکدبدن مور که وضو منی 3 لیتر 4 لیتر 2 لیتر بازیار که انسان میشنوه در یک وضو که غسل خود جای خوب باشه یا کالار که انسان مشره. خب اسلام گفته کدابی کور یعنی یک دفعه که شوشتی مطلب کافی است، کدابی قلیل 2 دفعه باید بوشی کافی است یک نجاست را که این نجاست پاک شد. لیکن متاسفانه ما در منی سوسایتی خمو مینگرنی بعضی از افرادها را که در ازی مرض مبتلا هست، در ازی مشکل گرفتار هست و در وسواس گرفتار شده، اینها عاقل نیست. اینها در نظر امام صادق علیه السلام جاهل هستند و احکام شر را صحیح متوجه نشده. امیدوارم که این ریزه مسائل ها را که ما در زندگی خو روبرو میشی که چی مقابله کنی که در زی ناجوری مقابله کنی تا مسئله ازمو حل شونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.